تحولاتی که جدیداً تو منطقه غرب آسیا اتفاق افتاده، مخصوصاً جنگ و سقوط سوریه، ذهن خیلی از علاقه‌مندان به بحث مهدویت رو به خودش مشغول کرده که آیا این اتفاقات رو میتونیم با روایات علائم ظهور تطبیق بدیم؟ آیا نبرد سفیانی، جنگ قرقیسیا یا فتح شام که تو روایات ما اومده، همین سقوط دمشق به دست تکفیری هاست؟ در آینده چه اتفاقی برای سوریه میفته؟ همین اول ویدیو خدمتتون عرض کنم که روایت‌های عجیبی در مورد سوریه داریم که به صورت دقیق اتفاقات سوریه رو پیش بینی کرده که تو این ویدیو می‌خوایم براتون بگیم. اما این نکته رو باید بررسی کنیم که اصلاً شناخت نشونه‌های ظهور چه ضرورتی داره. خیلی از فقها به خاطر اینکه دفع ضرر محتمل واجبه و دونستن نشونه‌های ظهور جلوگیری میکنه از سقوط تو هلاکت زمان عصر غیبت، یادگیری نشونه‌های حتمی ظهور رو واجب دونستن، مثل خروج سفیانی و صیحه آسمانی که آدم اینا رو بشناسه. اهل بیت علیهم السلام برای ظهور امام زمان عجل الله تعالی فرجه الشریف نشونه‌های زیادی رو نقل کردن که قطعاً از ذکر این نشونه‌ها اهدافی داشتن، چون امام معصوم کار بیهوده نمیکنه. اما برای بعضیا سواله که شناخت نشونه‌های ظهور چه فایده‌ای داره؟ نشونه‌های ظهور ویژگیشون اینه که هم تطبیق درست اونها اثرات مثبتی داره و هم تطبیق اشتباه اونها باعث ضرر و زیان میشه. به عنوان مثال خراسانی و سید یمانی به عنوان پرچم‌های هدایت معرفی شدن. اگر اینها قیام کنن و ما قدرت شناسایی اونا رو نداشته باشیم، نمیتونیم یاری کننده پرچم‌های هدایت باشیم. پس آدم تا نشونه‌های ظهور رو نشناسه، همراهی کردن با قیام‌های هدایت هم اصلا براش ممکن نیست. حرفم اینجاست، اونایی که منتظرن تا سفیانی و یمانی و خراسانی قیام کنن، بعد تازه بفهمن که باید چیکار کنن و تکلیفشون تو سوریه و عراق و ایران چیه، مثل همون کسایی هستن که تا عمار کشته نشه حق رو تشخیص نمیدن. پس آدم باید نشونه‌های حتمی ظهور رو بررسی کنه، جبهه حق و باطل رو تشخیص بده تا یه وقت چشم باز نکنه ببینه که وسط تحولات ظهور قرار گرفته. طبق احادیث زیادی که ما داریم، اتفاقات و حوادث سوریه رو شاید بتونیم مهمترین و تأثیرگذارترین رویداد آخرالزمانی بدونیم. جرقه آخرالزمان و پایان تاریخ سیاه از منطقه شام و کشور سوریه زده میشه و آتیش اون به سرعت شرق و غرب عالم رو فرا میگیره و خبر این که قرار عصر جدیدی شروع بشه از سوریه اعلام میشه. خاورمیانه و کشورهای مثل ایران و عراق و سوریه، مصر و ترکیه و فلسطین در طول تاریخ حوادث و تحولات مهمی رو تجربه کردن. تو آخرالزمان هم همین کشورها، مخصوصاً مثلث مکه و کوفه و قدس، بیشترین اتفاقات آخر زمانی رو شاهد هستند. مهمترین این حوادث به دو قسمت تقسیم میشه: اتفاقات قبل از خروج سفیانی و حوادث بعد از خروج سفیانی، که احادیث و روایات معتبر زیادی نقل شده که سوریه و شامات رو منطقه مرکزی تحولاتی معرفی میکنه که منجر به ظهور میشه. دو تا روایت مشهور و معروف تو همین زمینه هست، یکی از امیرالمؤمنین، یکی هم از امام باقر علیهم السلام، که طبق این دو تا روایات اتفاقاتی قبل از خروج سفیانی تو سوریه رخ میده که اگر همه این حوادث تو منطقه سوریه تو فاصله زمانی معین و به ترتیب اتفاق بیفته، عملاً وارد تحولات ظهور شدیم. من این دوتا روایت رو برای اینکه راحت تر بشه ترکیب میکنم و اتفاقات و فتنه‌های دمشق رو پشت سر هم براتون میگم. اولین واقعی که رخ میده به تعبیر روایات اختلاف بین دو نیزه است، یعنی دو جبهه مخالف هم تو شام با همدیگه میجنگن که اشاره داره به دو جبهه ابقع و اصحب. در کل 3 تا پرچم یا 3 تا جریان یا 3 تا شخص که همه اونها باطل هستن با همدیگه بر سر قدرت و حکومت تو منطقه شام درگیر میشن. اول اصحب که حاکم بر سوریه است. طبق روایات یه مرد بلند قامت سفید پوسته که صورت اون به سرخی میزنه و تو تحولات فتنه شام مخالف عرب هاست. البته این نکته رو باید بگم که تو روایات ما نشونه های شخصیت های ظهور معمولاً کنایه‌ای و رمزآلوده، مثل دجال که تو روایات نشونه های عجیبی براش گفته شده که من ویدئوی فتنه دجال رو قبلا ضبط کردم، میتونید از لینک بالا تماشا کنید. جبهه و گروه دوم طبق روایات ابقع هستش که یه جریان نظامیه که با اصحب میجنگه و جزو مخالفین حاکم سوریه یعنی اصحب. ظاهرا گروه نظامی ابقع هم با عرب ها مرتبطه، هم با رومی ها و غربی ها، یعنی انگار یه موضع سیاسی واحد ندارن و اشکال و اسامی مختلف رو به خودشون میگیرن و توی مکان هم متمرکز نیستن، تو مناطق مختلف شام حضور نظامی دارن و بعد سفیانی بر این دوتا گروه پیروز میشه و عازم عراق میشه. اتفاق دوم این که حضرت میفرمان رجفه‌ای تو شام اتفاق میفته
رجفه یعنی اضطراب و لرزش شدید. منظور اینه که به خاطر همین جنگ اصحاب و ابقع تو منطقه شام، یا احتمال داده شده به خاطر زلزله‌ای که تو شام رخ میده، بیش از 100,000 نفر کشته میشن. دقت کنید این اعدادی که تو روایات ظهور بهش برمیخوریم معمولاً عدد کثرتن، یعنی افراد زیادی تلف میشن، که البته تو روایت امیرالمؤمنین هست این اتفاق برای مؤمنین رحمت اما برای کافران عذابه، چون اصحاب و ابقع جفتشون کافر و مخالف اسلامن و جنگ اونها جنگ ظالم با ظالمه. اتفاق سوم خیلی جالبه که 1000 خورده سال قبل بهش اشاره شده. امیرالمؤمنین تو این روایت میفرمان فانظروا الی اصحاب البرازین الشهب المحذوفه. برازین یعنی ابزار انتقال مثل درشکه و عرابه های قدیمی یا ماشین که امروز وسیله انتقاله. شهب هم تو لغت یعنی شعله های آتیش که زبونه میکشه و تو هوا آتیش ایجاد میکنه. محذوفه هم وقتی که آدم یه چیزی رو تو دستش بگیره و با انگشت اشارش پرتاب کنه، عرب میگه محذوفه. این سه تا کلمه رو که کنار هم میذاریم میبینیم حضرت امیر انگار داره به سلاح‌های امروزی ما اشاره میکنه و معنی این سه تا کلمه این میشه: در انتظار ادوات و ماشین‌های جنگی که مجهز به پرتاب سلاح هستن باشید، مثل موشک و تانک که آتیش از اونها زبانه میکشه و به سرزمین سوریه و شام وارد خواهند شد. بعد حضرت میفرمان این ادوات نظامی رو کسایی میارن که پرچم زرد رنگ دارن و از غرب شام وارد میشن. بعضی احتمال دادن منظور از مغرب و شام و این پرچم‌های زرد رنگ حزب الله لبنان باشه که آخر ویدیو در موردش توضیح میدم. حادثه بعدی شنیده شدن بشارت فتح و پیروزی برای یکی از طرف‌های درگیر فتنه شامه که انگار با ورود لشکری با پرچم زرد جنگ به نفع این لشکر میشه و صدای پیروزی بلند میشه. پنجمین حادثه‌ای که تو این دوتا روایت بیان شده فرو رفتن منطقه جابیه است. تو روایت دیگه فرو رفتن منطقه هرستا هم گزارش شده. حالا اینکه آیا دوتا خسف و فرو رفتگی اتفاق میفته یا این دوتا گزارش اشاره به یک فرو رفتگی زمین داره، نمیشه به صورت صریح اظهار نظر کرد. اما برای هر کدوم یه قرائنی رو علما ذکر کردن. ولی به نظرم چون این دوتا منطقه فاصله حدود 10 کیلومتری بیشتر با هم ندارن و خیلی به هم نزدیکن، اگر زلزله بیاد علالقاعده هر دوتا منطقه با هم فرو میرن. به خاطر این خسف یه قسمتی از مسجد اموی دمشق هم تخریب میشه که این هم خودش دلیلیه برای اینکه خرابی ها در مورد یه فرو رفتگی در زمین صحبت میکنه. البته بعضی هم اشاره کردن که این فرو رفتگی ممکنه به خاطر زلزله نباشه، بلکه به خاطر استفاده از سلاح‌های انفجاری سنگین باشه که علاوه بر قتل و کشتن انسان‌ها باعث به وجود اومدن این خسف و فرو رفتگی میشه. این اتفاقات که رخ میده کم کم مناطق اطراف سوریه هم درگیر اختلاف و جنگ میشن. حضرت میفرمان مارقتون تمرق من ناحیت ترک، یعنی تو منطقه شام یه قسمتی هست که هم مرز با ترک ها هستن. ساکنان این منطقه ها خروج میکنن و اسلحه به دست میگیرن که احتمالاً اشاره داره به این که مناطق کردنشین سوریه ادعای استقلال میکنن، همون مناطقی که اردوغان با اونها مشکل داره و نیتش از راه انداختن این آشوب زدن همون کرداست. دیگه اینجاست که آتیش و شعله جنگ گسترش پیدا میکنه و حضرت میفرمان فتنه، اختلاف و قتل رومی ها رو فرا میگیره. زمان اهل بیت علیهم السلام به غربی ها میگفتن رومی، یعنی کشورهای غربی درگیر فتنه و جنگ و قتل بزرگی میشن. بعد از اون ترک ها به تعبیر روایات اخوان و ترک از این اختلاف و ضعف غربی ها استفاده میکنن و به الجزیره سوریه حمله و لشکرکشی نظامی میکنن که به مناطق متصل به مرز عراق یعنی استان حسکه، دیرالزور و رقه تو شرق سوریه الجزیره سوریه میگن. و آخرین علامت قبل از خروج سفیانی اینه که بخشی از غربی ها و اروپایی ها به صحنه فتنه شام ورود میکنن و تو منطقه رمله، یه منطقه از فلسطین، حضور نظامی پیدا میکنن که به نظر میرسه حضور نظامی های غربی تو فلسطین برای حمایت از یهودیای اسرائیلیه که ساکن فلسطینن. چون طبق احادیث و آیات سوره اسراء یهودیان قبل از ظهور تو فلسطین مستقر میشن. بحثی که موند این بود که حضرت تو این روایات میفرمان و رایات الصفره تقبل من المغرب حتی تحل بالشام، پرچم‌های زرد رنگی از مغرب ورود میکنن و به شام میرسن. برای مغرب و شام دو تا احتمال داده شده. من فقط اینها رو براتون نقل میکنم، نتیجه گیری با خودتون. بعضی گفتن منظور از مغرب نیروهای نظامی غربی هستن که البته این احتمال ضعیف به نظر میرسه، چون اولا همونطور که بالاتر گفتیم اختلاف و فتنه و قتل بین غربی ها اتفاق میفته. حتی بعضیا تعبیر به جنگ جهانی سوم کردن. پس اصلا غرب فرصت حضور نظامی تو سوریه و درگیری با اصحاب و ابقع رو پیدا نمیکنه.
ثانیاً سفیانی که بعد از این اتفاقات وارد سوریه میشه، تو روایات داریم همپیمان با غربی هاست و سفیانی با تحریک و کمک غربی ها به میدون میاد. پس اگر قرار باشه قبل از خروج سفیانی نظامیان غربی وارد سوریه بشن، دیگه چه نیازی دارن که همپیمان خودشون سفیانی رو با کلی مقدمه چینی وارد سوریه کنن؟ سوماً این که تو عصر معصومین علیهم السلام برای غربی ها کلمه روم کاربرد داشته و اصلا کلمه غرب از اصطلاحات جدید معاصره. پس منظور از مغرب و شام احتمال دوم میگه که منظور از مغرب و شام غرب سوریه است، یعنی لبنان، و معنای روایت اینجوری میشه که بعد از ندای پیروزی و بعد از اون رجفه‌ای که 100,000 نفر به خاطرش به هلاکت میرسن که برای کافرین عذاب و برای مؤمنین رحمته، نیروهای از لبنان با ادوات نظامی سنگین و پرچم‌های زرد رنگ وارد سوریه میشن. طرفداران این احتمال دوم میگن که مصداق پرچم‌های زرد حزب الله لبنان که حضور اونها تو سوریه معادلات میدانی منطقه شام رو عوض میکنه و باعث امنیت بیشتر شیعه و مناطق نزدیک به غرب سوریه و لبنان میشه. برای همینه که حضرت میفرمان برای شیعیان رحمت و گشایشه و برای کفار عذابه. برای این احتمال دوم هم یه دلیلی میارن که روایتی داریم که میگه همه مردم منطقه شام از سفیانی اطاعت میکنن به جز پویندگان راه حق. بدون شک منظور حضرت شیعیان امیرالمومنین علیه السلامه. حالا چرا پویندگان راه حق از سفیانی اطاعت نمیکنن؟ چون قبل از حضور این خبیث تو منطقه شام، شیعه به کمک حزب الله لبنان تونسته آمادگی نظامی پیدا بکنه و امنیت خودش رو تضمین کنه. تو این دوتا روایتی که فتنه شام رو بررسی کردیم، حضرت آخر روایت میفرمان در این سال اختلاف و فتنه سراسر سرزمین‌های عربی رو فرا میگیره و اولین سرزمینی که تخریب میشه سرزمین سوریه است و بعد از اون منتظر خروج سفیانی پسر هند جگرخوار باشید که از وادی یابس، یعنی مرز بین اردن و سوریه تو استان درعا، خروج میکنه تا به دمشق حکومت بکنه.